امروز سفر میکنیم به خیابونای لس آنجلس، جایی که هر گوشش پر از زندگی و حرکت بود. اما تو دل شب، جایی بین زباله‌ها، اجساد قربانیان به طرز بیرحمانه‌ای رها می‌شدن. می‌خوایم یه قاتلی رو با هم بررسی کنیم که تو دل سایه‌ها هر بار یه قربانی جدید رو گوشه‌ای از شهر رها می‌کرد. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون باشه که همین الان کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید مطلع شید. قبل از اینکه پرونده رو براتون شروع کنم، یک نکته خیلی کوچیکی رو به دوستان قدیمی تر بگم. خیلی برای من کامنت میذارید که با چارلی بیا و باور کنید من خودم خیلی دوست دارم که چارلی در تمام ویدیوهای من حضور داشته باشه. دیگه خودتون از میزان علاقه من به چارلی خبر دارید. اما واقعیت شغل اصلی من محتواسازی توی یوتیوب نیست و من توی اوقات فراغت، توی تایم هایی که حالا میشه استراحت کنم یا مثلا با دوستام تایم پس کنم، میام و برای شما پرونده رکورد میکنم و جدیداً کارم خیلی سنگین شده، شغل اصلیم خیلی سنگین شده، مخصوصا از این بر سال، نه از سال جدید به این بر، و نمیتونم همزمان با چارلی هم خیلی از ویدیوها رو رکورد کنم، چون لوکیشنی که برای رکورد کردم با چارلی باید انتخاب کنم مثلا یک لوکیشن دیگه است، توی خونه است. اون قسمتی که حالا ما همیشه با چارلی رکورد رو انجام میدیم کنار پنجره است، ممکنه صدای حالا مثلا ماشین بیاد، صدای آدم ها بیاد، صداهای اضافه توی ویدیو بیفته، من باید خیلی وقفه بدم، باید خیلی کات بدم، داستان ممکنه از ذهنم بپره و واقعا خیلی رکورد کردن با چارلی حالا در حال حاضر تو این خونه ای که من هستم سخته. وقتم اجازه نمیده، به محض اینکه من یک تایم خالی پیدا کنم، یک هالیدی داشته باشم، تعطیلاتی داشته باشم، سعی میکنم که توی ویدیوهای جدید با چارلی بیام. بریم سراغ پرونده. همونطوری که توی اینترو بهتون گفتم، پرونده امروز توی آمریکا در لس آنجلس در جریانه و ما میخوایم از سری از قتل‌های سریالی صحبت کنیم. این به این معناست که چند تا قربانی داریم. پس بریم تا مثل روال همیشگی که توی این چنل قاتل‌های سریالی رو با هم بررسی میکنیم، دونه دونه با قربانی‌ها و زندگی‌هاشون آشناشیم. قربانی اول اسمش شارن دیسمیوک بود. توی 15 جنوری سال 84 جسد شارن 21 ساله رو توی یک قسمت جنوبی در لس آنجلس پیدا میکنن. اولش این قتل به این قاتل سریالی که امروز در این پرونده داریم راجبش صحبت میکنیم ربط داده نشد، ولی بعد از شناسایی قاتل و تطبیق دی ان ایش با دی ان ای که از جسد شارن پیدا شده بود، شارن رو هم جزو قربانی‌های این قاتل قرار دادن که حالا جلوتر بهش میپردازیم. متاسفانه هیچ اطلاعاتی راجع به شخصیت شارن، کودکیش، زندگی شخصیش و حتی جزئیات قتلش موجود نیست. اینکه دقیقاً چطور به قتل رسید، چه وضعیتی داشت و حالا هر جزئیات دیگه‌ای که ما در پرونده ها با هم همیشه بررسی می‌کنیم. فقط می‌دونیم که جسدش توی یک کوچه پیدا شد و برای سال‌های زیادی پروندهش کلد و حل نشده باقی مونده بود. قربانی دوم اسمش دبرا جکسن بود. دبرا یک خانم 29 ساله بود و آخرین بار سر کارش دیده شده بود. بعد از تموم شدن شیفت کاریش، دبرا میره سمت ایستگاه اتوبوس تا برگرده خونش، ولی هیچ وقت به خونه و مقصدش نمیرسه. دوستای دبرا گفتن که عادت داشت بعد از تموم شدن شیفت کاریش بهشون زنگ بزنه و خبر بده که تو راه داره میره خونه، ولی اون روز برخلاف روزهای دیگه هیچ تماسی از دبرا دریافت نکردن و این خیلی عجیب بود. همکارای دبرا فردای اون روز وقتی دیدن خبری ازش نیست، توی محیط کارش حاضر نشده، با پلیس به سرعت تماس گرفتن. چند ساعت بعد از تماس همکارهای دبرا با پلیس، مردم با پلیس تماس گرفتن و گزارش دادن که یک جسد گوشه خیابون دیده شده که با زباله‌ها کاور شده.
آیدی و مدارک شناسایی قربانی برداشته شده بود و با گرفتن اثر انگشت از قربانی تونستن بفهمن که جسد متعلق به دبراه. نتایج پزشکی قانونی نشون میداد که به دبرا تجاوز شده و 3 دفعه به قفس سینه‌اش شلیک شده و همین باعث مرگش بوده. محله‌ای که دبرا زندگی میکرد جایی خیلی شلوغی بود و کوچه‌های قدیمیش پر از چالش و البته بسیار خطرناک بود. دبرا مادر بود، یک زن بسیار سخت کوش بود که با تمام وجود داشت برای خانواده‌اش، برای رفاه خانواده‌اش تلاش میکرد. شغل پیشخدمتی بود و عاشق شغلش بود. هر روز با لبخند به استقبال مشتری ها میرفت. خیلی خوش وایب بود، خوش انرژی بود. حتی اگر توی دلش دغدغه های زندگی سنگینی میکرد، اما این حس رو، این درگیری فکری رو به اطرافیان، به محیط کار، به مشتری هاش منتقل نمیکرد. قربانی سوم جسدش توی 22 آگوست پیدا میشه. یک خانم 35 ساله‌ای به نام هنریتا رایت. هنریتا با وضعیتی شبیه به قربانی قبلی پیدا شد. متد قتل یکی بود، به قفسه سینه هنریتا شلیک شده بود. جسدش توی کرنر خیابون زیر دوشک کهنه پیدا شده بود. حالتی که انگار قاتل یه توشکی رو انداخته روش تا کسی نبینتش یا حداقل دیر متوجه جسد بشن. پلیس فکر میکرد که هنریتا یه جای دیگه به قتل رسیده و بعد قاتل جسد رو به صورت رندوم آورده توی اون خیابون رها کرده، چون صحنه جرم شبیه صحنه‌ای نبود که همونجا بهش شلیک شده باشه. هنریتا هم زنی مهربون و مستقل بود. دایره دوستاش بزرگ بود، با خانواده‌اش بسیار صمیمی بود، در ارتباط بود و اطرافیانش میگفتن خیلی زن قوی و البته دلسوزی بود. این جسد هم مثل اجساد قبلی لای پتو پیچیده شده بود. بریم سراغ قربانی چهارم. جسد متعلق به توماس استیل بود. میشه گفت تنها قربانی مرد پرونده امروز ما. توماس 36 ساله بود و توی 14 آگوست جسدش رو پلیس پیدا میکنه. پلیس احتمال میداد که توماس به خاطر اینکه دوست یکی از قربانی ها بوده و در مورد قاتل یه چیز یا چیزایی میدونسته به قتل رسیده، چون توماس دلال کارگران جنسی هم بود و بیشتر قربانی ها هم کارگرای جنسی بودن. نه همه قربانی ها، اما بیشتر قربانی ها. توماس با شلیک گلوله کشته شده بود و جسدش توی یک کوچه‌ای رها شده بود. قربانی پنجم یک خانم 23 ساله‌ای بود به اسم باربارا ویر. جسد باربارا توی 10 جنوری پیدا شد. پلیس کسی نبود که جسد باربارا رو پیدا کنه، کشف کنه. یک تماس عجیبی از سمت یک آقا داشتن و تونستن لوکیشن رو پیدا کنن. بریم این تماس رو با هم گوش کنیم و برگردیم. Yes, I'd like to report a murder, a dead body or something. Where at? The address is 1346 East 56th Street in the alley. And the guy that dropped the off was driving a white and blue Dodge van 1PZP746. Okay, are you saying T like in Tom? P like in puppy. T what? 1PZ. Like in zebra? Uh-huh. P. Like in Tom? No, P. Like in pup. 2 P. Like in pup. Right. Uh-huh. 746. What color van was it? Blue and white. Did you get a look at him? I didn't see him. How long ago did this happen? It happened about 30 minutes ago, so I'm down the street at the phone, so it happened about 30 minutes ago. And, he threw her out. The only thing is hanging out of this, like he threw a gas tank on top of her, and the only thing you can see out is her feet. Okay, what's your name? Huh? What's your name? Oh, I don't say the numbers. I know too many people. Okay then, bye-bye. All right.
برای دوستانی که تصویر رو ندارن تماس رو توضیح بدم. این آقا به پلیس گزارش داد که یه ون رو دیده که جسد خانمی رو انداخته گوشه خیابون. مشخصات ون رو هم به طور کامل در اختیار پلیس گذاشت. لحن تماس گیرنده برای کسی که داره گزارش قتل میده خیلی ریلکس و آروم بود. حتی حاضر نشد اسمش رو به پلیس بگه که خب طبیعیه، گاهی تماس گیرنده ها ترجیح میدن ناشناس باقی بمونن. پلیس میره به اون لوکیشن، کمی با فاصله از اون لوکیشنی که جسد پیدا شده بود ون رو پیدا میکنن. ون هنوز گرم بود، مشخص بودش که به تازگی ازش استفاده شده. این ون متعلق به یک کلیسا بود. پلیس میره سراغ اون کلیسا، شروع میکنه به تحقیق کردن، اما نمیتونن هیچ کانکشنی بین این قتل و ممبرهایی که داخل اون کلیسا هستن پیدا کنن. حتی توی این پرونده بعد از چند وقت جسد کشیش اون کلیسا رو از قبر میکشن بیرون، نبش قبر انجام میدن تا ازش دی ان ای بگیرن، اما خب به نتیجه‌ای نمیرسن. ببینن که مثلا با دی ان ای که روی جسد قربانی باقی مونده آیا این دی ان ای با هم مچه، اما میبینن که نه، هر کسی قاتل باربارا بوده، ربطی به کشیش نداشته. قربانی ششم متعلق به یک خانم 26 ساله بود به اسم برنیتا اسپارکس. برنیتا جسدش توی 15 اپریل داخل سطل زباله پیدا شد. مثل ویکتیم های قبلی به برنیتا هم تجاوز شده بود، بعد با شلیک گلوله به قتل رسیده بود. گلوله هایی که به برنیتا شلیک شده بودند با گلوله هایی که از اجساد قربانی های دیگه پیدا کرده بودند یکی بودند. پس پلیس میتونست مطمئن شه که تمام این قتل ها یک قاتل یکسان داره و متاسفانه قتل ها زنجیره‌ایه. قاتل الگوی خاصی داشت. متد قتل ها یکسان بود. تمام قربانی ها زنان رنگین پوست و سیاه پوست بودن. جسدها مثل زباله گوشه خیابونا رها می شدن. پس پلیس میتونست با اطمینان بگه که ما با یک قاتل سریالی طرفیم. توی این پوینت و نقطه لقب قاتل جنوب لس آنجلس رو بهش دادن، چون همه قتل ها در مناطق جنوبی شهر اتفاق افتاده بودن. چیزی که نظر پلیس رو در مورد جسد برنیتا جلب کرد این بود که روی بدنش پر از کبودی و زخم بود که در اثر مقابله با قاتل ایجاد شده بود. این نشون میداد که برنیتا برخلاف ویکتیم های قبلی اوایل قتل هنوز هوشیار بوده، هوشیاریشو از دست نداده بوده و برای نجات جونش حسابی جنگیده، اما متاسفانه در نهایت موفق نشده از دست این قاتل فرار کنه. بریم سراغ قربانی هفتم که جسدش توی 31 اکتبر پیدا شد. مریلو یک خانم 26 ساله‌ای بود، داشت از یک باری برمیگشت. اون شب هالووین بود. مری با دوستاش توی اون بار جشن گرفته بود، به خاطر هالووین رفته بودن بزنن، برقصن، مشروب بخورن، کیف کنن. وقتی مری داشت برمیگشت از اون بار و در حال راه رفتن بود، قاتل بهش پیشنهاد داد که سوار ماشینم شو برسونمت خونت، الان تاریکه، خیلی دیر وقته، ممکنه یک خطری تو رو تهدید کنه، امن نیست یه زن این موقع شب تو خیابون راه بره. قاتل تونست اعتماد مری رو به دست بیاره و مری در نهایت قبول کرد که سوار ماشینش بشه. اما خب چند دقیقه بعد قاتل ماشین رو میزنه کنار، توی خیابون خیلی خلوت به مری تجاوز میکنه، مری رو به قتل میرسونه و جسدش رو کنار خیابون رها میکنه. این قتل تنها قتلی بود که شاهد داشت. شاهد دیده بود که یه ماشین نارنجی فورد کنار خیابون وایساد، سرنشین ماشین یه جسد به همراه مقداری زباله رو از ماشین بیرون آورد و کنار خیابون رها کرد. شاهد گفت که مرد سیاه‌پوست بوده، 4 شونه بوده، موهای کوتاه داشت، بالای 90 کیلو وزن داشت، قدش معمولی بود و تقریبا تو دهه 30 زندگیش بود. جسد مری هم پر از جای زخم و کبودی بود که نشون میداد خیلی مقاومت کرده تا بتونه جون خودش رو نجات بده، مبارزه کرده با قاتل. اما این داره به ما چه چیز دیگه ای رو هم نشون میده؟ قاتل مهارتش بیشتر شده و از اینکه پروسه قتل رو طولانی کنه نمیترسه، چون مطمئنه که میتونه به قربانی غلبه کنه. قربانی هشتم یک خانم 22 ساله‌ای بود به اسم لکریکا جفرسون. لکریکا مثل قربانی های دیگه جسدش گوشه خیابون پیدا شد. صورتش با یه پارچه پوشیده شده بود و روی اون پارچه یک کلمه‌ای نوشته شده بود: ایدز. من در رابطه با این کلمه ایدز که روی پارچه نوشته شده بود خیلی تحقیق کردم و
در ادامه پرونده به چیز خاصی نرسیدم. گفتم اینو همینجا بهتون بگم، نخواد گوشه ذهنتون نگه دارید و درگیر شید. مشخص نیست که قاتل برای چی این کلمه ایدز روی پارچه نوشته بوده. مثلا میخواسته نفرت پراکنی کنه، میخواسته مردم رو بترسونه، یا اصلا میخواسته حواس پلیس ها رو از پرونده پرت کنه. به هر حال این کلمه هرگز دلیل نوشته شدنش مشخص نمیشه. قربانی نهم آینز وارن بود. آینز 28 ساله بود. وقتی که پیداش کردن از هوش رفته بود، هوشیار نبود اما نمرده بود. به سرعت به نزدیکترین بیمارستان منتقلش کردن، اما متاسفانه به خاطر شلیک گلوله ها و خونریزی بیش از حدی که داشت و جراحات شدیدی که دیده بود، جونش رو از دست میده و نمیتونه زنده بمونه. قربانی دهم یک خانم 18 ساله‌ای به اسم الیشا الکساندر بود. الیشا رفته بود از یک فروشگاهی که نزدیک خونش بود خرید کنه، ولی برای این خرید کوتاه هیچ وقت برنگشت خونه. چند روز مفقود شده بود، چند روز هیچ خبری ازش نبود و بعد از چند روز جسد الیشا رو توی همون وضعیت همیشگی پیدا کردن. کنار زباله‌ها یه پتو روش انداخته شده بود، بهش تجاوز شده بود و بین زباله‌ها رها کرده بودنش. قاتل بدون ذره ترس از این که ممکنه دستگیر شم، ممکنه گیر بیافتم، داشت به جنایتاش ادامه میداد، به خاطر اینکه بعد از هر قتلی که گیر نمیافتاد میتونست از قانون فرار کنه. این رو میدید که چقدر لذت بخشه، من دست نیافتنیم و هی شهامتش بیشتر و بیشتر میشد. یه مورد دیگه ای هم که باعث میشد قاتل خیلی راحت بتونه به قتلهاش ادامه بده این بودش که قتلهاش مدیا کاورج نداشتن. توی اخبار راجع به قتلها صحبت نمی کردن، توی رسانه ها این قتلها رو پوشش نداده بودن و خیلی از زنان، به ویژه زنان سیاه‌پوست، نمیدونستن که بابا ممکنه ما تارگت بعدی باشیم. حالا دلیل اینکه قتلها رو به رسانه ها نگفته بودن چی بود؟ متاسفانه موضوع نژاد پرستی و این موضوع که خیلی از قربانی ها یا سکس ورکر بودن یا درگیر اعتیاد بودن و اون زمان پلیس اینطوری بود که سکس ورکرها و افرادی که درگیر اعتیادن جونشون خیلی اهمیت نداره و قتلاشون خیلی جدی نیست، پس ما هم توی رسانه ها این موضوع رو کاور نمی کنیم. قربانی 11 یک خانم 30 ساله‌ای بود به اسم اینیتریا واشنگتن. اینیتریا 3 فرزند داشت و توی 20 نوامبر برای یه پارتی رفته بود خونه دوستش. این مهمونی تموم شد، اینیتریا داشت برمیگشت خونه خودش، پیاده داشت برمیگشت چون خیلی مسیر طولانی نبود. قاتل با همون ماشین فورد نارنجیش به اینیتریا پیشنهاد میده که سوار ماشینم شو، اما اینیتریا اولش قبول نکرد. قاتل شروع میکنه به اصرار کردن و برای اینکه خامش کنه بهش میگه که ببین تو زیباترین زنی هستی که من تا الان توی زندگیم دیدم. اینو جدی میگم، من حتما باید باهات آشناشم، فقط میخوام یکم بیشتر باهات صحبت کنم. بعد از این حرفا و سیریش بازی قاتل، اینیتریا راضی شد تا وارد ماشین بشه. میشینه تو ماشین قاتل. تمیزی و مرتب بودن ماشین خیلی توجهش رو جلب کرد و این مورد رو حتی به قاتلم گفت، ازش تعریف کرد، تمجید کرد. فکر میکرد قاتل یه مرد خیلی مرتب و تمیزه، ولی نمیدونست اون ماشین به خاطر از بین بردن آثار جرم و قتل اونقدر تمیز شده. برخلاف قبل از سوار شدن اینیتریا به ماشین قاتل که قاتل یه سر راه میرفت بهش میگفت تو چقدر زیبایی، تو قشنگترین زنی هستی که من تا حالا دیدم، تو رو خدا سوار ماشینم چون من فقط میخوام باهات آشناشم و اینجور حرفا. بعد از اینکه اینیتریا سوار ماشین قاتل میشه، قاتل هیچ علاقه‌ای نداشت که در طی مسیر اصلا باهاش صحبت کنه و خود اینیتریا بودش که مجبور بود کانورسیشن رو شروع کنه. حرف میزد، قاتل اصلا جوابشو نمیداد یا خیلی کوتاه جوابشو میداد. شروع میکنه از قاتل سوالهای خیلی بیسیک و ابتدایی پرسیدن، مثل اینکه مثلا اسمت چیه، محل تولدت کجاست، شغلت چیه، و واقعا قاتل کاملا با بیمیلی به این سوالها پاسخ میداد. کوتاه‌ترین پاسخ ممکن رو میداد که فقط اینیتریا رو از سر خودش باز کنه. در حال رانندگی بودن، میرسه به یک خونه‌ای، جلوی اون خونه وای میسه، به اینیتریا میگه که من باید برم یه چیزی از داخل این خونه بردارم. 5 دقیقه بعد قاتل برمیگرده و دوباره راه میافتن. اینیتریا یه دفعه صدای شلیک گلوله شنید. در حالی که وحشت کرده بود و داشت با یه حالت ترس و وحشتی دور و برش رو نگاه میکرد که ببینه صدا از کجا اومده، چشمش به قاتل افتاد که
داره همینطوری میخنده. اینیتریا فهمید شلیک به قفسه سینه خودش بوده. اینیتریا مدام بیهوش میشد، دوباره به هوش میومد به خاطر اینکه خب درد و خونریزی داشت. یه بار که به هوش اومد احساس سنگینی روی بدنش کرد و دید که قاتل روش افتاده و داره بهش تجاوز میکنه. قاتل بلافاصله با یه دوربین عکاسی از اینیتریا عکس برداری کرد، از این دوربین هایی که همون موقع فوری عکس رو به آدم تحویل میده. دوربین رو گرفت جلوی صورت اینیتریا و از صورتش عکس گرفت. اینیتریا دوباره از حال رفت. وقتی به هوش اومد متوجه شد که قاتل اونو توی همون پیاده‌رویی که سوار کرده بوده ول کرده. دور و بر اینیتریا پر از زباله بود. قاتل فکر کرده بوده که اینیتریا جونش رو از دست داده، اما اینیتریا هنوز نمرده بود و زنده بود. با وجود جراحات خیلی زیادی که داشت به سختی به صورت سینه‌خیز خودش رو روی زمین کشید و تونست بالاخره به خونه دوستش که نزدیک همونجا بود برسه. در خونه دوستش رو میزنه، دوستش به سرعت با ایمرجنسی تماس میگیره، پزشکا میرسن، پلیس میرسه، موفق شدن گلوله رو از بدن اینیتریا در بیارن و جونش رو نجات بدن. گلوله‌ای که از بدن اینیتریا در آورده شده بود با گلوله هایی که به بقیه ویکتیم ها شلیک شده بود یکسان بود، پس به پلیس میگفت که قاتل یکی بوده. اینیتریا تنها زنی بود که از دست این قاتل تونسته بود نجات پیدا کنه و هر چیزی که از قاتل میدونست رو به پلیس گفت. اینیتریا گفت که قاتل اونو با یه سکس ورکر معروف توی اون نیبرهود اشتباه گرفته. یک سر اینیتریا رو با اسم اون سکس ورکر صدا میزده در حالی که خب مثلا اینیتریا سکس ورکر نبوده و این نشون میده که قاتل داره کارگرهای جنسی رو تارگت قرار میده. یه چهره نگاری از قاتل با توصیفای اینیتریا کشیدن ولی پابلیکش نکردن، چون پلیس فکر میکرد این چهره نگاری دقیق نیست و هر مرد سیاه‌پوستی ممکنه با این چهره نگاری مچ شه و این فقط باعث هرج و مرج میشه. توی این پوینت قاتل پنیک کرده بود چون از اخبار متوجه شده بود که اینیتریا زنده است و اطلاعات دیگه ای راجبش نداشت، نمیدونست که پلیس چقدر بهش نزدیک شده. برای همین قاتل یه بریک طولانی داد و به مدت 12 سال دست به قتل نزد. بعد از 12 سال دوباره رفت سراغ قربانی بعدیش. ما الان رسیدیم به قربانی 12ام. بعد از 12 سال تقریباً بیش از یک دهه قاتل دوباره اکتیو شده، دوباره قتل‌هاش رو شروع کرده. توی 28 دیسمبر سال 2000 رفته سراغ یک خانم 43 ساله‌ای و با شلیک گلوله، قبلش تجاوز بهش، بعد شلیک گلوله، جورجیانا توماس رو به قتل رسونده. متاسفانه من نتونستم هیچ عکسی از جورجیانا توماس براتون پیدا کنم. قربانی 13ام متعلق به یک دختر 15 ساله‌ای بود به اسم پرنسس برتومیو. جسد پرنسس توی 19 مارچ 2002 پیدا شد. جسدش برهنه بود در حالی که بهش تجاوز شده بود و بعد خفه شده بود. لای درختچه‌های یه پیاده رو پیدا شد. زندگی پرنسس خیلی مسیر عجیبی داشت. از ابتدا توی مسیر عجیبی شروع شد، ادامه پیدا کرد و بعدش هم که به قتل رسید و جزو قربانی هایی بود که من خیلی دلم براش سوخت و بریم با هم بررسیش کنیم. وقتی که پرنسس فقط 3 سالش بود به یه خانواده جدیدی سپرده شد به خاطر اینکه مادر و پدرش نمیخواستن یا نمیتونستن ازش نگهداری کنن. خانواده‌ای که پرنسس رو به سرپرستی قبول میکنن یک بچه‌ای داشتن خودشون، یعنی پرنسس یک خواهر خونده‌ای داشت به اسم سامارا. خیلی با سامارا با هم جور میشن، با اینکه خواهر خونی هم نمی شدن اما شاید از خیلی از خواهرهای خونی حتی با هم صمیمی‌تر بودن. سامارا میگه پرنسس یه دختر خیلی شیرین و مهربون بود، ما بهترین دوران رو توی کودکیمون با هم داشتیم. از اون بچه‌هایی بود که وقتی وارد خونه میشد انگار یه نور خاصی باهاشون از در وارد میشه، انگار یه شادی و انرژی به خونه میارن. خانواده‌ای که پرنسس رو به فرزندخوندگی قبول کردن خانواده خیلی خوبی بود، به پرنسس خیلی اهمیت میدادن. محیط آروم و پر از عشقی بود و پرنسس یه جورایی میشه گفت کمبودی نداشت. حتی فرستادنش به مدارس خصوصی میتونستن براش اینجوری هزینه کنن، جایی که فرصت داشت استعدادهاش رو خیلی بهتر نشون بده و یک زندگی رویایی رو در آینده برای خودش بسازه. اما متاسفانه خیلی وقتها دنیا همیشه همون جوری که ما میخوایم و انتظار داریم پیش نمیره.
همه چیز زمانی تو زندگی پرنسس تغییر کرد که مادر خوندش به مرگ ناگهانی و طبیعی از دنیا رفت. الان پرنسس و سامارا بی سرپرست شده بودن. سامارا رو چند تا از اقوامش قبول کردن که سرپرستیش رو به عهده بگیرن، تقبل کنن، اما از اونجایی که پرنسس بچه واقعیه، یعنی خود مادر خوندشون رو به دنیا نیاورده بود، بچه خونیش نبود، این اقوام محترم پرنسس رو قبول نکردن و گفتن که مجدد باید برگرده به همون پرورشگاهی که بود. پرنسس دوباره برگشت به پرورشگاه، دوباره درگیر سیستم‌های مراقبت فرزندخوندگی شد. چند وقت یه بار یه خانواده‌ای می اومد، پرنسس رو قبول می‌کرد که به فرزندخوندگی بگیره، بعد از چند وقت یا پشیمون می‌شدن. حال مثلا می‌دیدن که مسئولیت بچه نگه داشتن واقعا خیلی سنگینه و یا اینکه از سمت خود دولت نمیتونستن اپروو بشن، نمیشد قبول بشن و اینطوری بود که پرنسس توی چند سال آینده‌ای که ما داریم با هم بررسی می‌کنیم از این خونه به اون خونه هی میره. این جابجایی‌ها واقعا براش آسیب زننده بود. اینکه نمیدونست کجا قراره بمونه، نمیدونست کی قراره مادر و پدرش باشن، کی قراره سرپرستش باشن. از نظر روانی خیلی داشت بهش آسیب وارد میکرد و سوای تمام این چیزهایی که براتون تعریف کردم، یکی از اصلی ترین چیزهایی که خیلی برای پرنسس سخت بود این بودش که از اون خواهر خوندش دور شده بود. بهتون عقب‌تر گفتم خیلی با هم صمیمی بودن، مثل دوتا خواهر واقعی بودن، تمام وقتشون رو با هم میگذروندن، همو خیلی دوست داشتن و الان دیگه نمیتونست با اون خواهرش در ارتباط باشه. پرنسسی که تونسته بود برای یه مدت طعم زندگی خوب رو بچشه، طعم امنیت و رفاه و آرامش رو بچشه، یک خواهر خیلی خوبی توی زندگیش داشت، یک مادر مهربونی داشت، الان یهو همه چیش از این رو به اون رو شده بود و هر چند هفته یک بار، چند ماه یک بار یه خانواده جدیدی می اومد سراغش، باید خودش رو دوباره با شرایط جدید زندگی اونها وفق میداد و بعد از چند وقت برش میگردوندن مجدد به پرورشگاه. خب اینا خیلی فشارهای زیادی رو روی آدم وارد میکنه. پرنسس الان 15 ساله شده، شرایط براش واقعا غیر قابل تحمل شده و توی یکی از همون خونه هایی که موقت به فرزندخوندگی قبولش کرده بودن تا حالا ببینن شرایط چطوری پیش میره، تصمیم میگیره که از خونه فرار کنه. از خونه فرار میکنه و خیابون میشه جای زندگیش. خب زندگی توی خیابونا خیلی سخته، خیلی پرخطره، خیلی دشواره و برای اینکه بتونه یک پولی به دست بیاره، یک سرپناهی به دست بیاره یا از همه مهمتر یه لقمه غذا به دست بیاره، مجبور شد دست به کارهایی بزنه که هیچ نوجوانی، هیچ انسانی نباید توی چنین شرایطی قرار بگیره. شروع میکنه به عنوان سکس ورکر کار کردن. البته در پرانتز بگم منظورم این نیست که حرفه سکس ورکری رو بخوام جاج کنم، اصلا منظور من یک دختر نوجوانیه که از خونه فرار کرده. خب خیلی سخته که تن به همچین کاری به اجبار بده، با میل شخصی خودش نخواد وارد این هیتشه و به اجبار مجبور شه این کار رو بکنه. منظورم اینه. توی خیابونها زندگی میکرد و در نهایت هم آخر عاقبتش چی میشه؟ توسط یک قاتل زنجیره‌ای زندگیش به اتمام میرسه توی همون سن، یعنی همون موقعی که قاتل پرنسس رو شکار میکنه و به قتل میرسونه چند هفته بود که از خونه فرار کرده بود. خانواده‌اش گزارش داده بودن که آخرین بار 21 دیسمبر 2001 دیده بودنش و بعد از اون دیگه ازش خبری نداشتن. خب چند وقت بعد جسدش توسط پلیس پیدا شده بود. روی بدن پرنسس مثل بقیه ویکتیم ها جای زخم و کبودی دیده میشد، نشون میداد که با قاتل درگیر شده، خیلی مقاومت کرده. پلیس میدونست که قاتل جنوب لس آنجلس دوباره برگشته، دوباره کارش رو شروع کرده و این بار بهش یک لقب جدیدی دادن، لقب The Grim Sleeper. دلیل انتخاب این لقب این بود که قاتل بعد از مدت طولانی دوباره مرتکب قتل شده. انگار مثلا نمیدونم معادل فارسیش همچین حالتی میشه که انگار یه خواب طولانی حالا بیدار شده. قاتل هم وقتی لقب جدیدش رو توی اخبار شنید مجدد تصمیم گرفت که بین قتلهاش فاصله بندازه. دو سال هیچ قتلی انجام نمیده، دست از قتل بر میداره و بعد از 2 سال کنار کشیدن مجدد شروع میکنه به قتل. بریم سراغ قربانی 14 که جسدش توی 11 جولای سال 2003 پیدا شد.
جسد متعلق به یک خانم 35 ساله‌ای بود به اسم والری مکوروی. والری هم مثل پرنسس خفه شده بود و قاتل داشت روش جدیدی رو برای قتلش امتحان میکرد. حالا یعنی چی؟ بیشتر قربانی‌ها با شلیک گلوله به قتل رسیده بودن اگر خاطرتون باشه. ما عقب‌تر بهش اشاره کردیم. اما در مورد 2 تا قتل آخرش به جای شلیک گلوله از خفگی به عنوان روش قتل استفاده کرده. قربانی 15 یک خانم 18 ساله‌ای بود به اسم آیلا مارشل. آیلا آخرین بار توی 1 فوریه 2005 دیده شده بود. رفته بود توی یک مرکز درمانی برای حالا انجام یه خدماتی و بعد از اون دیگه دیده نشد. آیلا 20 اپریل سال 87 به دنیا آمده بود. کودکیش کودکی خیلی پرشور و انرژی بود. همون شادی و هیجانی که مخصوص بچه‌های پرشنب و جوشه. آیلا از بچگی عاشق بسکتبال بود. همیشه توی زمین بازی محلشون با بچه‌ها مسابقه میداد. خیلی خوب بازی میکرد. خیلی وقتا برنده بود. از طرف دیگه موسیقی رپ رو خیلی دوست داشت و خیلی وقتا تو جمع دوستاش رپ میکرد. اما زندگی آیلا همیشه ساده و خوشایند نبود. وقتی به سن نوجوانی رسید، مشکلاتی شروع شد که کم کم مسیرش رو تغییر دادن. آیلا به خاطر سختیایی که توی خونه و محیط اطرافش داشت، رو آورد به مصرف مواد مخدر. این تصمیمش، این شروع اعتیادش باعث شد از دبیرستانی که توش داشت تحصیل میکرد و درسش هم خوب بود انصراف بده و مسیرش از رویای یه زندگی آروم خیلی دور بشه و به سمت تاریکی بره. توی سن 17 سالگی آیلا مادر شد به صورت ناخواسته. یه دختر به دنیا آورد، اما چون خودش سنش خیلی کم بود و نمیتونست از بچهش مراقبت کنه، مسئولیت نگهداری این بچه رو به والدینش سپرد. این تصمیم شاید سخت‌ترین تصمیمی بود که آیلا توی اون سن تجربه کرده بود و گرفته بود. گفتیم که آخرین بار توی 1 فوریه آیلا رو دیده بودن، رفته بود به یک مرکز پزشکی و هیچ وقت دیگه به خونه برنگشته بود. این برنگشتنش به خونه، این گم شدنش برای خانواده‌اش تبدیل به یک کابوس شد. روز و شب افتاده بودن توی خیابونا دنبال آیلا گشتن، با پلیس صحبت می‌کردن، تلاش می‌کردن از رسانه‌ها استفاده کنن برای پیدا شدن آیلا. اعلامیه چاپ می‌کردن. برخلاف اینکه آیلا از سن نوجوانی افتاد تو مسیر اعتیاد و کلاً یک مقدار میشه گفت کودک پردردسری بود. کودک نه، نوجوان پردردسری بود، اما خانواده‌اش همچنان ساپورت خیلی زیادی براش داشتن. متاسفانه هیچ وقت نتونستن خبری از آیلا بگیرن. یه نکته ناراحت کننده دیگه تو پرونده آیلا این بودش که جسد آیلا هیچ وقت پیدا نمیشه تا به همین امروز که من دارم برای شما رکورد میکنم. و بعدها که قاتل رو دستگیر میکنن، خونش رو میگردن، توی گاراژش کارت شناسایی آیلا رو پیدا میکنن. این کارت شناساییش مربوط به کارت شناسایی مدرسه‌اش بود. اینجوری میفهمن که اوکی، آیلا هم جزو قربانی های این قاتل بوده. اما خب همونطوری که اشاره کردم هرگز جسدی پیدا نمیشه و خانواده آیلا نمیتونن هیچ وقت مراسمی برای بچه‌شون بگیرن. قربانی 16 یک خانم 31 ساله‌ای بود به اسم رولنیا آدل مورس. رولنیا هم آخرین بار توی 10 سپتامبر سال 2005 دیده شده بود. جسد اون هم هیچ وقت پیدا نمیشه، ولی درایوینگ لایسنسش و 2 تا عکس ازش در حالی که داشت توسط قاتل ابیوز جنسی میشد توی گاراژ خونه قاتل پیدا شد. قربانی 7 یک خانم 25 ساله‌ای بود به اسم جنیشیا پترز. جنیشیا هم جسدش در حالی پیدا شد که بهش شلیک شده بود، خفه هم شده بود و مثل قتل‌های قدیمی قاتل جسدش توی کیسه زباله بین زباله ها پیدا شد. دهه 2000 از لحاظ تکنولوژی اصلا شبیه دهه 80 نبود و قاتل‌ها به کمک تک خیلی سریع‌تر دستگیر می‌شدن. ما اینو زیاد تو پرونده ها با هم بررسی کردیم. دی ان ای قاتل رو از جسد جنیشیا برداشتن و با دی ان ای هایی که از اجساد بقیه قربانی ها به دست آورده بودن یکی بود. توی این پوینت پلیس تصمیم گرفت یه کار اساسی برای کمک به حل این قتل های زنجیره‌ای بکنه. یه بیلبورد خیلی بزرگی از عکس قربانی ها و 3 تا
اسکچ طراحی از چهره قاتل رو توی سطح شهر میذارن و برای هر کس که به حل این پرونده بتونه کمکی کنه مبلغ $5,000 ریوارد و جایزه در نظر میگیرن. این بالاترین مبلغی بود که پلیس لس آنجلس تا اون روز به عنوان جایزه گذاشته بود. کارآگاهی که داشت روی این پرونده کار میکرد به همراه تیمش تصمیم میگیرن که یک لیستی درست کنن از تمام مجرم‌ها و خلافکارهایی که توی اون مناطق زندگی میکنن، افرادی که سابقه هایی دارن نزدیک به اتفاقهایی که داره توی این قتل ها میفته. مثلا افرادی که سابقه خشونت خانگی دارن، افرادی که به خاطر تیراندازی افتادن، مثلا مدتی زندان یا بازداشت شدن. تمام این اطلاعات رو جمع‌آوری و بررسی میکنن، اما خب متاسفانه هیچ ریزالتی بهشون نمیده. خیلی به بنبست رسیده بودن، خیلی هم فشار روشون بود که این قاتل رو پیدا کنن و ما هم داریم میگم از سال 2000 به بعد صحبت میکنیم که خب دیگه تکنولوژی پیشرفت کرده و دیگه باید یه تفاوتی واقعا با دهه 80 و 90 و 70 و اینا داشته باشه دیگه. کارآگاه یه چیزی به ذهنش میرسه، یه ایده خیلی خوبی. میگه که شاید خود قاتل هرگز هیچ خلافی نکرده، هرگز پاش به اداره پلیس باز نشده باشه، اما شاید اقوامی داشته باشه، اعضای خانواده‌اش، یه کسی باشه نزدیکش که اون پاش باز شده باشه به مثلا پلیس استیشن و ما توسط اون آدم بتونیم به خود قاتل برسیم. درسته که دی ان ای 100% مچ نیست، ولی خب تا حد زیادی نزدیکه دیگه. این کارشون نتیجه هم داد. دی ان ای قاتل با دی ان ای یک پسر 17 ساله‌ای به اسم کریستوفر فرانکلین خیلی به هم نزدیک بودن. کریستوفر حالا چجوری اسمش اومده بود توی دیتابیس پلیس؟ چند وقت پیش به جرم دزدی مسلحانه دستگیر شده بود، اومده بود اسمش توی دیتابیس پلیس و یک پدری داشت به اسم لانی، یک آقای 55 ساله‌ای و حالا الان پلیس میخواد بره سراغ این لانی نام. ولی پلیس مستقیم نمیره دم خونه لانی و بهش بگه که تو به مثلا قتل محکومی و ما باید بیایم یه سری سوال ازت بپرسیم و اتهام بهش وارد کنن. در عوض تصمیم میگیرن برای مدتی لانی رو زیر نظر بگیرن. اوایل لانی مرد کاملا نرمال به نظر میرسید. همه چیز طبیعی بود، رفت و آمدش کاراش. اما کم کم همه چیز داشت بر علیهش میشد. مثلا اینیتریا رو یادتونه، همون قربانی که زنده مونده بود از زیر دست قاتل. گفته بودش که قاتل ماشینشو جلوی یه خونه‌ای توی خیابون 81 نگه داشته و لانی هم دقیقاً توی همون خیابون زندگی میکرد. مورد بعدی این که جسد قربانی ها توی فاصله خیلی کمی از خونه لانی پیدا شده بودن. لانی مسیرهای شهر رو خیلی خوب بلد بود، سطل زباله ها و مراکز بازیافت رو بسیار خوب میشناخت، چون شغلش همین بود. لانی یک گاربیج من بود، یا فکر میکنم به فارسی ما همون پاکبان میگیم اگر که اشتباه نکنم. پلیس میره با همسایه‌هاش به صورت مخفی صحبت میکنه و میفهمه حتی یه بار به یکی از همسایه‌هاش یه حرف خیلی دارکی زده بوده به شوخی. گفته بوده که شوخی ها، اگه من قاتل توی این اخبار بودم احتمالاً به خاطر این قتل میکردم که خیابونا رو از زباله پاک کنم، چون کارم همینه. خب اکثر قربانی‌های لانی هم یا کارگرای جنسی بودن یا درگیر اعتیاد بودن و لانی با این افراد واقعاً با جسدشون مثل یک آشغال بی‌ارزش رفتار میکرد و جسد اونا رو مثل آشغال مینداخت دور و بر آشغال‌ها رها میکرد. این طرز فکرش بود. متاسفانه طرز فکر خیلی لجنیه که ما توی خیلی از قتل‌ها توسط قاتل‌ها دیدیم و قبلا بررسی کردیم، ولی خب بود دیگه. همسایه ها اصلاً به این حرف لانی شک نکردن و باور کردن که خب لانی داره جوک میگه دیگه، چون از نظر اونا لانی خیلی مرد خوبی بود، خیلی مرد محترمی بود، سرش به زندگی خودش بود. ولی پلیس میدونست که این یک حرف معمولی نیست که به صورت تصادفی از ذهن یه آدمی در اومده باشه. لانی همیشه به همسایه ها توی کارهای مختلف، مخصوصا توی تعمیر ماشینشون کمک میکرد، چون توی دوران نوجوانیش هم مکانیک بود و کلا نظر همسایه ها خیلی مثبت بود روی لانی.
با وجود خیلی از مدارکی که ما الان تعریف کردیم، پلیس لانی رو مستقیم دستگیر نکرد به چند دلیل. خب اولیش این که گفتم وجهه اجتماعی لانی خیلی خوب بود. همسایه ها همه دوستش داشتن، یک پسری داشت، خانواده داشت، همه خیلی نظرشون مثبت بود روی این آدم. بعدم این که دی ان ای مستقیم از خود لانی نداشتن. ما گفتیم توسط دی ان ای پسرش تونستن بهش برسن دیگه. دی ان ای از خود لانی نداشتن. چجوری این پرونده رو ببرن توی دادگاه؟ احتمال خیلی زیاد اگر وکیل خوبی گیر لانی بیاد میتونه خیلی راحت تبرئه شه و بعد دوباره کشوندنش توی دادگاه خیلی سخت میشه. 3 سال از این موضوع میگذره. 3 سال لانی رو زیر نظر داشتن که دست از پا خطا کنه، مثلا در حین انجام قتل دستگیرش کنن یا حالا هر چیزی، و لانی هیچ کاری نمیکنه. سرشو مینداخت پایین، اینور به اونور میرفت، زندگیشو میکرد و جوری بود که هیچ آتویی نمیتونه دست پلیس بده. بعد از 3 سال پلیس به این نتیجه میرسه که ما باید تلاش کنیم یه جوری سمپل دی ان ای از این آدم به دست بیاریم. شاید ما تا 10 سال آینده هم وایسیم و این آدم اصلا تصمیم گرفته باشه دیگه قتلی انجام نده. نمیشه این پرونده رو وقتی انقدر نزدیک شدیم رها کنیم، حیفه. میگن حالا یه جوری از این آدم سمپل دی ان ای بگیریم، اصلا بفهمیم که آیا واقعا به این قتل‌های سریالی ربط داره یا ما داریم تایممون رو الکی حروم میکنیم. شروع میکنن لانی رو با این هدف زیر نظر داشتن که یه جا یه چیزی بخوره، یه دی ان ای از خودش رها کنه و اینا بتونن اون دی ان ای رو کالکت کنن، تا اینکه میفهمن برای 5 جولای سال 2010 ما الان رسیدیم، لانی داره میره جشن تولد یکی از آشناهاش توی یه رستورانی فست فودی بوده. همه دعوت بودن، لانی هم جزو یکی از مهمونا بوده. با رستوران هماهنگ میکنن، یه افسر پلیسی رو میذارن به عنوان شخصی که تمیز میکنه مثلا اون رستوران رو، نمیدونم چی سرایدار میگم بهش تو رستوران، به معادل فارسیشو نمیدونم. و این پلیس میره جلو، باقی مونده پیتزا و لیوان نوشابه لانی و دستمالی که حتی ازش استفاده کرده بود و دست و دهنش و اینا رو پاک کرده بود، اینا رو همه رو برمی‌داره مثلا میریزه توی کیسه جدا و در نقش همون آدمی که داره تمیز میکنه. اینطوری میشه که دی ان ای لانی رو میتونن به دست بیارن. دی ان ای رو میدن به آزمایشگاه چند روز روش وقت میذاره و بعد از چند روز آزمایش کردن متوجه میشن که دی ان ای لانی با دی ان ای که روی بدن بقیه اجساد پیدا کردن، رو بدن قربانی ها بوده، 100% مچه. پس توی 7 جولای سال 2010 لانی رو دستگیر میکنن. کارگاهی که روی پرونده لانی داشت کار میکرد و زمان دستگیری هم حضور داشت میگه که وقتی ما رسیدیم جلو در خونه لانی و بهش گفتیم باید دستگیرت کنیم، خیلی ریلکس بود، بدون هیچ درگیری با ما همکاری کرد، اومد به پلیس استیشن و بریم یک بخشی از بازجوییش رو با هم ببینیم. جالب بود این قسمت اتاق بازجوییش و دوباره برگردیم پیش من. Okay. 2002. This young lady was do you recognize her? No, I don't. Princess. Don't. Never seen her before? Mm-mm. No. Mr. Franklin, we're both old guys. Right. Okay. Yeah. And I'm sitting here and you know, I'm ready to answer questions of you. Right. I'm being upfront with you, and by you telling me that you don't know these people or know any way that your DNA got on their bodies, No. you're insulting my intelligence. I'm sorry, I don't know. I do not know. برای دوستانی که فقط دارن صدا رو گوش میدن یک توضیح کوتاهی بدم. از لانی بازجویی شد و وقتی عکس قربانی ها رو بهش نشون دادن گفت هیچ کدوم از این زنایی که توی عکس داره میبینه رو نمیشناسه و شماها فرد اشتباهی رو دستگیر کردین، یعنی الکی روی من زوم شدین. لانی تا آخر بازجویی حاضر نشد اعتراف کنه، حاضر نشد حقیقت رو بگه. خیلی ریلکس و بدون ایموشن همه چیز رو انکار میکرد. حتی یه جا اون کاراگاه یا حالا بازجوش بهش میگه که ببین ما هر دو سنی ازمون گذشته، این که تو یه جوری رفتار میکنی که انگار داری منو خر فرض میکنی واقعا توهین‌آمیزه. ولی خب بازم لانی اعتراف نکرد. نیروهای پلیس 3 روز خونه لانی رو گشتن
و 800 پیس اویدنس توی گاراژش پیدا کردن. این در حالیه که لانی توی اتاق بازجویی نشسته و میگه شما فرد اشتباهی رو دستگیر کردید. توی گاراژ خونش تعداد خیلی زیادی عکس از زنهای مختلف، آیدی کارت قربانی ها، لباس زیر، کالکشن تفنگ و تعداد زیادی موبایل پیدا شد. با توجه به این حجم از مدارک، پلیس احتمال میداد که لانی قتل‌های خیلی بیشتری رو مرتکب شده، فقط پلیس نفهمیده. بین تمام این عکس‌ها، عکس تنها ویکتیمی که سروایور بود یعنی اینیتریا رو هم پیدا کردن. اینیتریا به پلیس استیشن اومد، لانی رو دید، تایید کرد که لانی همون کسیه که توی دهه 80 بهش شلیک کرده بود. پس دیگه واقعا لانی جای فرار نداشت. تعداد زیادی از عکسایی که توی گاراژ لانی پیدا کردن قابل پخش نبودن، چون قربانی ها توی وضعیت خیلی بدی بودن، داشت بهشون تجاوز میشد، خیلی مثلا صورتشون پر از خون بود، ضربه زیاد بهشون خورده بود، آسیب دیده بود چهرهشون، اصلا اینقدر افتضاح بود که نمیتونستن اینا رو عمومی منتشر کنن. بین تمام این عکس‌ها 180 تا که مناسب تر بودن رو انتخاب کردن و پابلیک کردن. ببینید چقدر عکس گرفت، چقدر آدم‌های مختلفی رو حالا یا به قتل رسونده بود و یا مورد ابیوز قرار داده بود که بین این همه عکسی که افتضاح بود، اون مقداری که تونستن گلچین کنن 180 تا بوده. این عکس‌ها رو پابلیک کردن، از مردم خواستن که اگر هر کدوم از زنای توی تصویر رو میشناسن به پلیس ریپورت کنن، اما متاسفانه افراد زیادی توی این عکس‌ها شناسایی نشدن. نظریه پلیس این بود که لانی تمام زنایی که ازشون عکس گرفته رو به قتل نرسونده و احتمالاً خیلی هاشون رو دزدیده، بهشون تجاوز کرده و بعد رهاشون کرده. شاید یکی از اصلی ترین دلایلی هم که کسی نیومده پیش پلیس و مثلا بگه آره من توی این عکسم، یا مثلا من یکی رو میشناسم، یکی از اقوامم، یکی از دوستانم توی این عکس، همین موضوع بوده. موضوع شیمی که ما میدونیم به قربانی های تجاوز همیشه در جامعه داده میشه. اما حالا بریم تا با قاتلمون بیشتر آشنا شیم. لانی فرانکلین توی 3 آگوست سال 52 توی همون لس آنجلس به دنیا آمد. پدر لانی یک پدر بسیار سختگیر و جدی بود، خیلی کنترلگر بود. کنترلگریش بیشتر روی لانی بود. از این باباهایی بود که به زور شاید خنده این آدم رو میدیدید. لانی توی کودکی میگرنای خیلی زیاد و شدیدی داشت، واقعا براش اذیت کننده بود و همین میگرنهای پی در پی و زیاد باعث شد که توی مدرسه افت تحصیلی داشته باشه. پدرش از سن 7 سالگی شروع کرد به یاد دادن رانندگی بهش و لانی از همونجا به کار کردن با ماشین و فیکس کردن کلن ماشین و تعمیرکاری علاقه‌مند شد و این شد که توی نوجوانی به عنوان مکانیک مشغول به کار شد. از بیرون به نظر می رسید که لانی پسر موفقیه و توی سن کم تونسته با مهارت و حرفش روی پای خودش وایسه، ولی وضعیت لانی اونقدر هم پرفکت و بی‌نقص نبود. دوستای خوب نداشت، کلا دوستای زیادی نداشت. همون تعداد دوستی هم که داشت واقعا دوستای افتضاحی بودن. وارد یه سری گنگ شد باهاشون. توی این گنگ ها تینیجرها همیشه درگیر کارهای خلاف بودن. لانی هم هی جمع دوستاش بیشتر و بیشتر شد، چه دوستایی؟ همین دوستایی که توی این گنگا بودن و رو آورد به کارهای خلافی مثل دزدی که دیگه اصلا طبیعی بود، نرمال بود، جزو برنامه روزانش شده بود. چند بار دستگیر شد. هر بار چون سنش خیلی کم بود خانواده‌اش می اومدن، مثلا دیگه براش دادگاه تشکیل نمیدادن، خانواده‌اش می اومدن براش یک مبلغ بیل رو پرداخت میکردن. بیل میشد همون وثیقه پرداخت میکردن و خب لانی آزاد میشد. ولی از یه جایی به بعد پدر لانی از این سیچویشن خسته شد، اعصابش خورد شده بود، کلافه شده بود که یعنی چی؟ لانی الان این طرز فکر براش پیش اومده که من میرم هر خلافی دلم بخواد میکنم، هر گندگویی میزنم و بعدش هم خانواده‌ام میان مبلغ بیل رو پرداخت میکنن و من دوباره برمیگردم به زندگیم. پدرش دوست نداشت لانی با خودش این فکر رو بکنه که خب مادر پدر من همیشه تا آخر عمر پشت منن، همیشه کمکم میکنن، من حالا هر کاریم بکنم و همیشه منو نجات میدن. برای همین تصمیم میگیره که به لانی فشار بیاره، بگه که باید بری به آرمی. اگر میخوای هنوز با ما زندگی کنی، شرط ادامه زندگی تو خونه ما رفتن به آرمیه.
لانی هم الان دیگه نوجوان نیست دیگه، الان به سن 21 سالگی رسیده. در نهایت توی سال 74 در سن 21 سالگی به آرمی ملحق میشه، میفرستنش به آلمان. اما این محیط آرمی هم خیلی براش سخت بود. کلن برای خب یه جوان سرکش بود دیگه، لانی گفتم تو گنگ و همچین اکیپ هایی بود و یهو رفته تو محیط منظم و قانونمند و سفت و سختگیر آرمی، خب خیلی داشت اذیت میشد. یه شب لانی به همراه 2 تا دیگه از دوستای ارتشیش با هم رفتن بیرون که یه درینکی بخورن و یه ذره مست کنن. وقتی درانک شدن این آیدیا به ذهنشون رسید که با ماشینمون را بیافتیم توی شهر و به صورت رندوم زنایی که توی مسیر میبینیم و سوار ماشینمون کنیم. کلاً لانی خیلی خوب بلد بود چطور باید فلرت کنه، چطور باید به قولی لاس بزنه و با حرفاش زنا رو به خودش جذب کنه. این 3 تا دوست یه خانومی رو دیدن، بهش پیشنهاد دادن که سوار ماشین شو. اون خانوم قبول نکرد و خیلی عصبانی شدن، مستم بودن. چی کار میکنن؟ شروع میکنن با چاقو این خانوم رو تهدید کردن. اما خوشبختانه این خانوم سرعت عمل بالایی داشت، تونست به سرعت از دستشون فرار کنه و ازشون دور شه و هیچ آسیبی هم نبینه. این تلاش ناموفق لانی و دوستاشو ناامید نکرد، خیلی پررو بودن، بلکه مصممتر شدن که ما باید پس یک خانومی رو سوار ماشینمون کنیم. این بار میرن سراغ یه دختر 17 ساله و به زور از همون ابتدا با تهدید چاقو سوار ماشینش میکنن. از شهر دور میشن، میرن سمت یک مزرعه دورافتاده‌ای. توی اون مزرعه هر 3 تاشون به نوبت به اون دختر تجاوز میکنن و ازش عکس میگیرن. بعد از تجاوز دختر به لانی التماس میکنه که منو برسون خونمون و حالا دلیل اینم که بیشتر با لانی صحبت میکرد به خاطر این بود که لانی راننده ماشین بود. کلاً بین اون 3 نفرم لانی خوش اخلاق تر بود، رفتارش یه ذره بهتر بود. لانی سعی کرد با اون دختر حرف بزنه، یه ذره آرومش کنه، یه ارتباطی برقرار کنه. حتی در آخر دختر شماره موبایلش رو به لانی داد و بهش گفت ببین هر وقت خواستی میتونی بهم زنگ بزنی، من از تو خوشم اومده تا با هم مثلا یه قراری بذاریم. 2 روز از این ماجرا گذشت. لانی یه ذره دو به شک بود که زنگ بزنم زنگ نزنم. بعد از 2 روز دلو میزنه به دریا، به این دختر زنگ میزنه، میگه که هنوز سر حرفت هستی، هنوز دوست داری منو ببینی؟ اون دختر میگه آره چرا که نه. با هم توی یک لوکیشنی قرار میذارن. لانی سر محل قرار حاضر میشه و به جای اون دختر چند تا مأمور پلیس میان و لانی رو دستگیر میکنن. لانی و 2 تا دوست دیگه‌اش به جرم آدمربایی و تجاوز دستگیر میشن. به سرعت لانی رو از ارتش اخراج میکنن و مجبور بود که آلمان رو هم ترک کنه. مدتی میره زندان، حدود 1 سال، زیاد زندان نمیمونه. بعد از 1 سال از زندان آزاد میشه و دوباره برمیگرده به زندگی عادیش. بعد از اون اتفاق، بعد از اون دستگیری، لانی تصمیم میگیره که یک مقدار به زندگیش سر و سامون بده و از این حجم از خلاف و دردسر و آتش سوزی های نادرست دوری کنه. میره به عنوان مسئول فروش بلیط توی یه پارکینگی مشغول به کار میشه، ولی یکم بعد این شغلم ول میکنه. میره به عنوان گاربیجمن یا همون پاکبان مشغول به کار میشه، چون که حقوق بیشتری اینجوری دریافت میکرد. یه ذره دیگه بزنیم جلو، اتفاق خاصی تو زندگیش نمیفته تا سال 83 که لانی ازدواج میکنه. به خاطر اینکه لانی و این همسرش خیلی زود و بدون هیچ گونه شناخت قبلی خیلی سریع با هم ازدواج میکنن، لانی نمیدونست که همسرش درگیر اعتیاده. بعد از اینکه وارد زندگی مشترک میشن این موضوع رو میفهمه. تمام حقوقی که لانی دریافت میکرد خرج مواد مصرف کردن همسرش میشد. 1 سال بعد از این ازدواج لانی و این خانوم از هم جدا میشن. درسته که خیلی تایم طولانی با هم زندگی نکردن، اما همین 1 سال برای لانی خیلی سخت بود. جوری میشه بعد از طلاق که از هر زنی که درگیر اعتیاد بود یا حتی الکل مصرف میکرد متنفر شده بود. و خب ما هم گفتیم خیلی از قربانیاش درگیر اعتیاد بودن دیگه. بعد از مدتی لانی برای بار دوم ازدواج میکنه، با یک خانومی آشنا میشه به نام سیلویا. سیلویا برخلاف همسر قبلیش اصلا دوروبر مثلا حالا اعتیاد و مشروب خوردن و این چیزا نمیرفت، اما به شدت مذهبی بود. مذهب خیلی براش نقش مهمی داشت، جوری که باید هر هفته به کلیسا میرفت.
یه خصوصیت اخلاقی دیگه هم خیلی با لانی فرق داشت، این بودش که بسیار زن مسئولیت پذیر و منظمی بود، دقیقاً برخلاف شخصیت لانی. اما ازدواج لانی و سیلویا هم خیلی دوام نمیاره و توی سال 92 از همدیگه طلاق میگیرن. سوای حالا این اختلاف هایی که با هم داشتن، اصلی ترین دلیلش این بود که لانی شبا همش بیرون از خونه بود و برای سیلویا این طرز فکر به وجود اومده بودش که همسر من داره به من خیانت میکنه. خب کجا میره نصف شبی سر صبح برمیگرده خونه؟ داره به من خیانت میکنه دیگه. در حالی که لانی اکثر شبا یا به دنبال مقتولین آیندهش میگشت و یا در حال قتل بود، برای همین هیچ خبری ازش نبود. از طرف دیگه تمام مسئولیت‌های خونه و فرزندشون کریستوفر افتاده بود روی دوش سیلویا. برای همین سیلویا درخواست طلاق دادن لانی رو میده. از هم طلاق میگیرن و توی همین درگیر شدن پروسه طلاق بودش که لانی به مدت 12 سال یه بریک میده و هیچ قتلی مرتکب نمیشه. سیلویا و کریستوفر لانی رو ترک کردن و لانی توی خونش دیگه تنها داشت زندگی میکرد. برای همین تونسته بود بدون اینکه هیچ کس خبردار باشه یک گاراژی رو داشته باشه که تبدیل شده باشه به محل نگهداری غنایمش. این زندگی لانی بود تا اینجا و ما دوباره برگردیم به حکم دادگاه، به زمانی که لانی اومده دادگاه براش تشکیل شده و ببینیم که داستان دادگاهش چطوریه. لانی 6 سال بعد از دستگیری توی 6 جون سال 2016 محاکمه هاش آغاز شد. توی همه قتل‌ها و تجاوزها گناهکار شناخته شد و حکم اعدام رو بهش دادن. توی دادگاه تنها بازمانده همون خانومی که اسمش اینیتریا بود شرکت کرد، صحبت کرد، گفت بعد از حمله لانی تراست ایشوز داشته، زندگیش به مشکل خورده، دیگه نمیتونه به هیچ مردی اعتماد کنه، نمیتونه هیچ رابطه موفقی رو با کسی داشته باشه. خواهر پرنسس، همون قربانی 15 ساله، اومد توی دادگاه صحبت کرد، از زندگی سخت پرنسس صحبت کرد، از اینکه هیچ وقت لایق این نبود که اینجوری به دست لانی جونش ازش گرفته شه. و موقع سخنرانی خانواده قربانی ها لانی خیلی بی احساس بود، حتی گاهی اوقات از روی تمسخر چشماشو اینور اونور میکرد و یه مثلا پوزخندی میزد به بعضی از حرفا که خب خیلی آدم باید وقیح باشه که این رفتار رو انجام بده. بعد از حکمی که بهش میدن لانی رو به زندان منتقل میکنن. منتظر بود حکم اعدام براش اجرا شه، اما توی 28 مارس سال 2020 جسد لانی که 67 سالش بود توی سلولش پیدا شد و دلیل مرگش رو هرگز به صورت پابلیک اعلام نکردن. مشخص نیست که لانی خودکشی کرده، به مرگ طبیعی از دنیا رفته و یا اینکه یکی توی زندان به قتل رسوندتش، که خب اینم خیلی عجیبه. البته توی بعضی از منابع من خوندم که نوشته بودن سکته قلبی کرده، اما خیلی منابع معتبری نبودن. همونطوری که گفتم خود منابع رسمی داخل حالا مثلا لس آنجلس هیچ کدوم اعلام نکردن به صورت پابلیک و رسمی که دلیل مرگ لانی چی بوده. پرونده جنجالی و دردناک لانی تموم شد، به اتمام رسید. مردی که به مدت بیش از 3 دهه زندگی ها رو ازشون گرفت، آدم کشت و توی سایه واسه خودش زندگیش هم میکرد. حقیقتش اینه با مردنش شاید خیلی از سوالها برای همیشه بی جواب بمونن، چون توی دادگاهاش هم اعتراف نکرد، ادعای بیگناهی کرد، حتی با وجود اون حجم از مدارکی که بر علیهش پیدا کردن، ولی گفتش که نه، شماها آدم اشتباهی رو دستگیری کردین، برای همین اصلا اعتراف نکرده بود. چرا میگم با مرگش شاید خیلی از سوالها پاسخ داده نشده و بی جواب مونده؟ به خاطر اینکه ما خیلی از قاتل‌ها رو دیدیم اوایلش اعتراف نمی‌کنن، اما بعد از مدتی که توی زندان وقت می‌گذرونن و هی نزدیک به اون حکم اعدامشون میشه، شروع می‌کنن به همکاری کردن، شروع می‌کنن به اعتراف کردن. چیزی که در نهایت مهمه اینه که باید تو خاطرمون باشه در دنیای جنایی خیلی وقتها نمیشه همه چیز تاریک بمونه، همه چیز پنهان بمونه و بالاخره روزگاری ممکنه حتی تاریک ترین لحظات هم روشن شن. اما قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم، مثل روال همیشگی بریم تا چند ثانیه راجع به قربانی هامون صحبت کنیم و بعد پرونده رو به اتمام برسونیم.
هر کدوم از این زنها دنیای خاص خودشونو داشتن. رویاهایی که هیچ وقت به حقیقت نرسیدن و لحظاتی که خیلی زود از دست رفتن. هر کدوم از این زندگی ها باید با احترام و یاد به پایان می رسید. نه به دست یک قاتل بیرحم بین زباله ها. این پرونده شاید تموم شده باشه اما یاد این قربانی ها همیشه باقی میمونه. امروز این ویدیو ساخته شد به یاد همه قربانی ها و برای داغ هایی که هنوز در دل خانواده هاشون باقیه. یادشون زنده و گرامی. ممنون از این که با یک ویدیوی جنایی دیگه با من همراه بودید. اگر که هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب. یادتون باشه حتما برای من نظرتون رو راجع به این پرونده بنویسید. این رو هم تو خاطرتون داشته باشید. حمایت شما از این چنل بزرگترین امید ما به ساختن تولید محتواست. اگر دوستانی دارید، اگر پلتفرم هایی دارید مثل اینستاگرام یا حالا مثلا فیسبوک، نمیدونم همچین جاهای فعال هستید و میتونید چنل ما رو داخلش به اشتراک بذارید، به دوستاتون معرفی کنید، این کار کمک بسیار بزرگیه. ممنون که وقتتون رو به من دادید. به زودی با پرونده جدید میام سراغتون.